بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایی که شما بزرگواران. برنامه دیگر از مجموعه برنامه شقایق رو تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی میکنیم. در این برنامه نگاهی خواهیم داشت به نقش اخلاق در زندگی و اینکه اخلاق خوب چطور و چگونه میتونه شرایط یک زندگی خوب و سعادتمندانه رو ایفا بکنه. اینکه اخلاق در زندگی و نظام خانوادگی ما از چه جایگاه و اهمیتی برخوردار، برمیگرده به جایگاه و نقش بزرگ و فراگیری که اخلاق خوب و پسندیده در تمام زوایای زندگی ما انسان‌ها میتونه داشته باشه. برای اهمیت فراگیر اخلاق همین بس که رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین فرمودند انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، و در روایتی دیگر میاد صالح الاخلاق، من مبعوث و برانگیخته شدم برای اینکه ارزش‌های اخلاقی و اخلاق خوب و پسندیده رو به اتمام و اکمال برسونم. یعنی ارزش‌های اخلاقی و منش‌های خوب و پسندیده رو در جامعه نهادینه بکنم. و خانواده بخشی از جامعه هست. خانواده هسته اصلی تشکیل دهنده جامعه است و اونطوری که اخلاق جایگاه والا و مهمی در زندگی اجتماعی انسان‌ها داره، اهمیتش به عنوان یک ارزش و اصل زیرساختی در نظام زندگانی در چارچوب نظام خانوادگی از اهمیت و نقش خاص و ویژه‌ای برخوردار میشه. چرا که نهادینه سازی ارزش‌های اخلاقی در نظام خانوادگی به معنای رشد و تعالی جامعه‌ای است که به موضوع اخلاق در خانواده توجه کرده و بدین ترتیب دامنه نقش و اهمیت و اثرگذاری اخلاق رو از یکایک خانواده ها به بستر و کل جامعه تسری داده و بدین ترتیب هست که جامعه از رشد و تعالی که از جمله مهمترین مسائل در زندگی و بلکه از اهداف بشر در زندگی شمرده میشه برخوردار خواهد شد. بر این اساس هست که ما موضوع اخلاق در زندگی رو، موضوع اخلاق در رفتارهای فردی و اجتماعی رو، موضوع تعامل میان هر یک از اعضای خانواده با یکدیگر رو، موضوع هر یک از افراد، ارتباط هر یک از افراد جامعه با یکدیگر رو بر اساس ارزش‌های اخلاقی به عنوان یکی از ضروری ترین مسائل در پیشبرد جامعه به سوی سعادت و رستگاری می‌بینیم، مشاهده می‌کنیم و این موضوع رو نمی‌تونیم از نظر دور داشته باشیم که از اونجایی که اسلام راهنمودهای قرآن، راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین برای سعادت و رستگاری ما انسان هاست، این مسائل یعنی مسائل و راهنمودهای مربوط به اخلاق در زندگی، کیفیت تعامل با اعضای خانواده و چگونگی تعامل با پدر، مادر، همسر، فرزند، عم از دختر و پسر و سایر نزدیکان جزو مسائل و مواردی است که در قرآن و سنت نبوی، در قرآن کریم و سنت نبوی از جایگاه و اهمیت خاص و ویژه‌ای برخوردار هست. نمونه ای از راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو در این رابطه ذکر کردیم که فرمودند من برانگیخته شدم تا ارزش‌های اخلاقی رو به اتمام و اکمال برسونم و این ممکن و میسر نیست مگر با تربیت، آموزش، پرورش و نحوی از تربیت که عضو خانواده رو به عنوان فرزند از آغاز تولد تا زمانی که ازدواج میکنه و تشکیل خانواده میده و بعد از اون در نقشی دیگر به جای فرزند به عنوان مثال، به عنوان پدر
یا مادر در خانواده دیگر نقش آفرینی میکنه، بر این اساس هست که این ممکن و میسر نیست مگر اینکه به این راهنمون نبوی در جهت و راستای به اکمال رسوندن و اتمام رسوندن ارزش‌های اخلاقی توجه بشه که این موضوع موضوعی تربیتی و بسیار مهم در پهنه زندگی انسان در یکایک مراحل زندگی اوست. ما نمیتونیم این هدف نبوی در به اکمال رسوندن ارزش‌های اخلاقی و نهادینه سازی منش‌های خوب و پسندیده در زندگی انسان‌ها و جامعه بشری رو بدون نظرداشت یا در نظر گرفتن خانواده عملی بکنیم، چرا که این خانواده هست که با ارزش‌گذاری‌ها، با روش‌های تربیتی خودش، با چگونگی تربیت فرزندان خودش، با چگونگی اخلاق و منش‌هایی که در چارچوب ساختار و نظامی که ازش تحت عنوان نظام خانوادگی یاد می‌کنیم، زیرساخت‌های لازم برای تسری دادن این رویکرد و وضعیت به سایر بخش‌های جامعه رو ایجاد می‌کنه و جامعه از خانواده جدا نیست. و برای اینکه ارزش‌های اخلاقی و منش‌های خوب و پسندیده در جامعه نهادینه بشه، نمیشه و ممکن نیست که انسان، به خصوص فرد مربی، به خصوص کسانی که در زمینه نهادینه سازی ارزش‌های اخلاقی در جامعه عمل می‌کنند یا قلم فرسایی می‌کنند یا فعالیت‌های دیگری دارند، نسبت به موضوع خانواده در این زمینه بی‌توجه باشند. اهمیت موضوع در اینه که یک، اخلاق خوب و پسندیده در خانواده ارزش‌های اخلاقی رو تسری میده به کل جامعه. دو، اگر هم بنابر پاری از آفت‌ها، پاری از آسیب‌ها، مشکلات و پدیده‌های چالش‌ساز در زندگی خانوادگی، در زندگی فردی و در زندگی اجتماعی فرد ایجاد بشه، در چارچوب ارزش‌های اخلاقی هست که میتونه این چالش‌ها و این مشکلات رو به حداقل برسونه و بر اساس رفتار خوب و پسندیده‌ای که برگرفته از راهنمودهای قرآن و سنت نبوی با روح تسامح و رواداری هست، زندگی و روند و روال زندگی خودش رو اصلاح کنه. اینجا میخوام در موضوع اخلاق در خانواده و اهمیت اون در حل مشکلات خانوادگی یا پس از پشت سر گذاردن مشکلات خانوادگی یک مثال و نمونه عینی رو ذکر بکنم. به آقایی که همسر خودش رو طلاق داده بود گفتند که چرا فلانی رو، چرا همسرت رو طلاق دادی؟ گفت من درباره خانومی که از چارچوب خانوادگی من و به تعبیر فقهی از عصمت من خارج شده اظهار نظر نمی کنم و سخن نمیگم. و این بیانگر مردانگی، فدوت، جوانمردی و اخلاق خوب و پسندیده است که انسان رو برون می‌داره که حتی اگر به مرحله‌ای برسه که نتونه دیگه با شریک زندگی خودش به عنوان همسر یا شوهر ادامه بده، دیگه بعد از اون پشت سرش در برابر دیگران علیه او سخن نمیگه، علیه او اتهام زنی نمیکنه، علیه او حرفهای ناپسند نمیگه. و همین ارزشی است اخلاقی و مهم که در قرآن کریم در ضمن آیات مربوط به طلاق بیان شده. طلاق یک چالش جدی در نظام خانوادگی است که در شرایطی که واقعاً شرکای شرعی زندگی، زن و شوهر، به این نتیجه میرسن که نمیتونن ادامه بدن، به این شراکت در زندگی پایان میدند و با طلاق از همدیگر جدا میشن. اما بر اساس این راهنمود الهی که ولا تنسوا الفضل بینکم، اون علایق، اون خوشیها، اون خوشبختیها،
اون خوبی ها، اون علاقمندی ها، اون رفتارها و ارزش های خوب و پسندیده و فضل و فضیلت یا فضایلی که در میان شما بوده، اینها رو فراموش نکنید. اگر امروز بنابر مسائلی با هم درگیر شدید، رویاروی هم قرار گرفتید، قبل از این همسر بودید، قبل از این در زیر یک سقف به عنوان شریک زندگی با هم گذران زندگی می کردید و خالی و تویی از روابط خوب و حسنه نبودید، اون علایق، اون علاقمندی ها و اون محبت ها و اون خوشی ها و اون روابط خوب و پسندیده‌ای رو که در گذشته بین شما وجود داشت از یاد نبرید. این فقط یک نمونه قرآنی برای بیان این مطلب هست که اخلاق خوب و پسندیده انسان رو از اتهام زنی به کسی که در گذشته نچندان دور شریک زندگی او بوده و حال به مرحله طلاق رسیده باز می‌داره و مانع از این میشه که فرد به بدگویی از همسر گذشته خودش بپردازه. و این یعنی اینکه اخلاق در زندگی، چه در اون چارچوب خانوادگی که تداوم داره و شالوده زندگی مشترک پابرجا و ایستاده است و قوام داره، و چه حتی در خانواده‌ای که این نظام به هم ریخته، یعنی نوع علاقه اونها از چارچوب تعریف نظام خانوادگی خارج شده، در این چنین شرایطی هم به بدگویی از یکدیگر نمی پردازند. و این راهنمود الهی، این فرموده الله متعال که ولا تنسوا الفضل بینکم، بیانگر همین مسئله است که روحیات ما، خلقیات ما، سلوکیات ما که در حقیقت در چارچوب رفتارها و منشهای ما نمایان میشه و شکلی ظاهری و قابل رؤیت و مشاهده از احساسات و کنشها و نیز واکنشهای داخلی، قلبی و باطنی ما رو به نمایش میگذاره، در این چنین چارچوبی عملکرد انسان و نهایتاً رویکرد او برگرفته از راهنمودهای قرآن و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین باشه. اجازه میخوام اینجا یک نمونه‌ای رو از سیرت نبوی یادآور بشم که بیانگر سینه باز و قلب فراخ و سعه صدر رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در چالشی ترین مسائل و در بحرانی ترین مسائل هست که چگونه با رفتار و اخلاقی که بیانگر اخلاق سترگ و بزرگی ایشون هست، نمونه ای از سیرت ایشون رو یادآور بشم که نشون میده اخلاق در زندگی و در تعاملات زندگی و در نحوه رفتار با همسر و شریک زندگی این موضوع از چه اهمیت و جایگاهی برخوردار است. مطلع هستید، میدونید جریان افک و تهمت بزرگ و شاخداری که به مادر مؤمنان ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها زده شد که آیاتی از قرآن کریم در این زمینه نازل شد. در جامعه‌ای که منافقان به دنبال این بودند که روح همزیستی و تسامح و رواداری رو از افراد جامعه سلب کنن و جامعه مدنی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو با چالش‌ها و مشکلاتی مواجه بکنند، اقدام به پراکندن یک تهمت بسیار بزرگ و دروغ شاخدار درباره عرض و ناموس و آبروی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کردند و دروغ شاخدار درباره مادر بزرگوارمون ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها رو بر زبانها روان و جاری ساختند و این زبان به زبان گذشت و این دروغ شاخدار به عنوان تهمتی بزرگ بر مادر مؤمنان، همسر گرامی پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم، بانو عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مطرح شد در جامعه که مردم مسلمان، زنان و مردان مسلمان در مدینه در شهر پیامبر صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو
با چالش‌ها و بحرانی فکری مواجه کرد. اینجا میخوام به نحوه رفتار رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین با این موضوع اشاره داشته باشم. غیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان فردی از افراد بشر مورد حمله و تهاجم تهمتی قرار گرفته که منافقان ساختند و پرداختند. خانواده پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان خانواده نمونه و الگو مورد تهاجمی سهمگین و تهمتی بزرگ و دروغی شاخدار قرار گرفته که اینچنین دروغ شاخدار درباره این خانواده نمونه مطرح شده. اینجاست که ما می‌بینیم رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین با سینه باز و سعه صدری مثال زدنی با این موضوع و با این چالش تعامل میکنن. آیا همون اول بدون هیچ بررسی در حالتی انفعالی و واکنشی و به صورتی احساسی و بدور از عقلانیت و بدور از توکل بر الله متعال بلافاصله وارد عمل شدند و برخوردی سخت و سنگین با متهم این داستان دروغین بانو ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها داشتند، یا حتی به صورت انفعالی واکنشی و احساسی با منافقانی برخورد کردند که این داستان دروغین رو سرهم کردند، یا حتی آیا رفتار رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین با 2-3 نفر از معدود مؤمنانی که به تأثیر از شرایط بشری حرف منافقان رو تکرار کردند، آیا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با اینها هم رفتاری انفعالی و واکنشی سریع و البته بدور از عقلانیت و بدور از توکل بر الله متعال داشتن؟ خیر. وقتی که ما مرحله این ماجرا رو و رویکرد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو در تعامل با این چالش بزرگ رو مورد توجه قرار میدیم، میبینیم که همه رفتار رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین برآمده از قلبی بزرگ هست که آراسته به اخلاقی است که با ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها در اینجا به درستی تعامل میکنه، با منافقان مطابق حکم الهی عمل میکنه و با مؤمنانی که فریفته این داستان دروغین شدن همین کنه و این رو میرسونه که و انک لعلی خلق عظیم. اخلاق سترگ رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فقط در متن جامعه نبود که اصل و اساس و زیرساخت‌های اون رو در نظام خانوادگیشون به عنوان خانواده نمونه مشاهده میکنیم. ممنون و سپاسگزارم که تا پایان این قسمت از برنامه شقایق با ما همراه بودید. یکایی که شما بزرگواران رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.